برنامه اخباری آزادی. سلام، من مومین احمدی هستم که با همکارانم خلاصه خبرهای جهان و تاجیکستان را تقدیم میکنم. امروز 7 مارس است. چند پارچه از گزارش‌های امروز. مقامات گفتند مهلت ثبت نام سیم کارت ها با شناسنامه نو تمدید شد، ولی صدها ساکن میگویند سیم کارتشون از کار مانده است. سیم کارتمون یکم چیزلو محکم کردگه در کار بودیم، نو وقت افتیم آماده در پیدگیری پاسپورتی نو قطعی. جنگ سخت میان نیروهای اوکراین و روسیه در بخموت ادامه دارد. اگر روسیه بخموت را بگیرد چی می شود؟ عاقبت‌های جنگ و مناقشه در مرز تاجیکستان و قرقیزستان. ساکنان محروم از تجارت و همکاری میگویند برای خرید سوخت 10 کیلومتر میروند. اینجا 35 کیلومتر فراموده رفته از خود رایون سازشواری گرانم زده. حکومت تاجیکستان مهلت به قیدگیری سیم کارت را با شناسنامه نو برای 1 سال دیگر تمدید کرد، ولی شرکت‌های موبیلی از حالا خدمت رسانی به بعضی از سیم کارت مشتریانشان را قطع کردند. درباره سبب‌های این تصمیم نو و مشکل ساکنان، علیشیر ظریفی و براد یوسفی گزارش تهیه کردند. به تلفن رنگی که یک چیره گم کردگی بریم. قطع سیمکارت تلفن وهاب جان دهقانوف را از ناحیه رودکی به شهر دوشنبه آورد. او منتظر نوبتش است که سیمکارت خود را از نو ثبت کند، زیرا قبلا از شرکت برایش آگاهی آمده بود اما آن را جدی نگرفت. سیمکارتمون یکم چیزلو محکم کردگه در کار بودیم، نو وقت افتیم آماده در پیدگیری پاسپورتی نو قطعی. قطع سیمکارت تلفن اکثر مشتریانی را که با شناسنامه‌های کهنه ثبت شدند به در مرکزهای خدمت رسانی شرکت‌های موبیلی کشانده است. در برخی از مرکزهای خدمت رسانی شرکت‌های موبیلی قطع کردن سیمکارت بعضی مشتریان را تصدیق کردند. پاسپورتشون اگر کهنه باشه بله یکم قطع میکنن، مهلت دارن، میتونن بیاین پریافور میکنن یا پاسپورت که عوض کردن با پاسپورت این پلاستیکی با قید بذارن. قطع سیمکارت تلفن مشتریان در حالی است که در ماه فوریه با قرار حکومت تاجیکستان مهلت ثبت نام دوباره سیمکارت‌ها برای 1 سال دیگر تمدید شد. و گفته کارمندان مرکزهای خدمت رسانی تا زمان نشر این قرار مشتریان برای ثبت نام زیاد می آمدند. حالا باشد شماره‌شان خیلی کم شده است. طبق قانونگذاری با نظرداشت تمدید مهلت ثبت نام، شرکت‌های موبیلی حق نداشتند که سیمکارت مشتریان را به سبب قطع کنند. در حالت آگاهی کردن هم اپراتوران موبیلی قطع کردن علاقه را ندارند، خواهش را ندارند و در چنین حالت ها شهروندان میتونند با سود ویدی رویاندن ضرر معنوی، مخصوصا در قانون جمهوری تاجیکستان درباره علاقه برقی آمده است، با سود مراجعت کنند. در تاجیکستان سال 2014 شناسنامه‌های کهنه را با شناسنامه‌های پلاستیکی شکل نو عوض کردند. از آن سال تا کنون بارها مقامات به شهروندان مهلت دادند که تا به شناسنامه‌های شکل نو سیمکارت‌هایشان را ثبت کنند. مسئولان خدمات علاقه تاجیکستان ماه ینور امسال گفته بودند که بیش از 2 میلیون سیمکارت شرکت‌های موبیلی را صاحبانشان با شناسنامه‌های نو ثبت نکردند که از این آمار 882 هزارش فعال است. با اطلاع خدمات علاقه تاجیکستان در مجموع شماره عمومی مشتریان شرکت‌ها به 8.3 میلیون برابر است که از این 6.4 میلیون عددشان فعالند. برنامه را با خبری از جنگ روسیه در اوکراین ادامه می‌دهیم. ارتش اوکراین برای حمایت شهر بخموت سخت مقابلیت می‌کند. روسیه شمار سربازانش را در این شهر بیشتر کرده، تلاش دارد آن را در محاصره بگیرد. مقامات اوکراین میگویند روسیه با سربازان زیاد و موشکباران پای در پای به بخموت حمله می‌کند. تفصیلاتی بیشتر در گزارش کیومرث عطا. مقامات اوکراین اعلام کردند که برای آزاد کردن بخموت از نیروهای روسیه جنگ سخت ادامه دارد. این شهر واقع در شرق اوکراین مورد هدف حمله های بی‌است روسیه قرار گرفته است. نتیجه درگیری در بخموت برای هر دو جانب در این جنگ 1 ساله حل کننده ارزیابی می شود. در حالی که نیروهای روسیه با محاصره بخموت خواستند نخستین دستاوردشان را در نیم سال اخیر نمایش بدهند، سربازان اوکراینی به آن مقابله کردند. پایان زمستان امسال شاهد نیزاهای خونین در تمام دوره جنگ در اوکراین شد. یک فرمانده اوکراینی در بخموت این جنگ را دوزخ تصویر کرده است. سخنگوی یک قسم نظامی در این شهر گفت
حمله های پی در پی روسیه تا هنوز ناکام بودند. معلوم است که حریفان کمبود مهمات جنگی دارند، ولی در هر صورت هنوز دارند. آنها میخوان زیربناهای ما راه و دسترسی به جایهای موضع گرفته نیروهای ما را خراب کنند، اما برای این ذخیره کافی ندارند. درگیری پرشدت و پرتاب هزارها سناریاد و موشک از خط شرق و جنوب جنگ ذخیره تیر و توپ هر دو جانب را کم کرده است. حالا متحدان اروپایی کیوف در اساس یک سازش تلاش دارند برای ادامه درگیری ها لوازمات جنگی خریده و دسترس کنند. کمبود دسترسی به لوازمات جنگی بین رهبری زرخریدهای روسیه یوگنی پریگوژین و رهبریت نظامی این کشور اختلاف به وجود آورده است. پریگوژین که ده ها هزار نفر را از محبس‌های روسیه به جنگ در اطراف بخمود سفربر کرده است، منصبداران وزارت دفاع روسیه را برای تامین نکردن جنگجویان با لوازمات جنگی به خیانت عیبدار کرد. وزارت این ادعای او را رد نمود. پریگوژین روز دوشنبه گفت که به نماینده او اجازه ورود به ستاد فوری روسیه داده نشد. وزارت دفاع روسیه در این باره واکنش نکرد. با این حال روسیه در هفته‌های اخیر در جنگ تا جای پیشرفت دارد و تصرف بخمود را یک قدم مهم برای رسیدن به هدف اساسی خود یا اشغال قلمرو دانباس می‌داند. اما واشنگتن بر این است که حتی اگر روسیه موفق شود و این شهر را زیر دست خود بگیرد هم در جنگ پیشروی زیاده نخواهد داشت. وزیر دفاع آمریکا در صحبت با خبرنگاران در خاورمیانه گفت اشغال بخمود اهمیت بزرگ و استراتژی ندارد. سربازی اسیر افتاده اوکراینی را که نوار کشته شدنش از طرف نیروهای روسیه در شبکه‌های اجتماعی میچرخد در اوکراین شناختند. ارتش اوکراین روز 7 مارس در بیانیه گفت او تیموفی شادور است و روز 3 فوریه بیدرک شده بود. روز دوشنبه در صفحه‌های تلگرام نوار پخش شد که در آن مرد بی‌سلاح با لباس مانند به سربازان ارتش اوکراین پس از ندای شرف با اوکراین با ضرب تیر تفنگ کشته می شود. احتمال می رود او به دست سربازان روس اسیر افتاده است. در کجا و کی ثبت شدن این نوار معلوم نیست. افرادی که به سوی نظامی تیر می‌کشند در نوار دیده نمی‌شوند و تنها صدایشان شنیده می‌شود. مقامات اوکراین و سازمان‌های حامی حقوق خواستار تحقیق حادثه شدند. نزدیکان عبدالله شمس‌الدین پناهجوی تاجیک که از آلمان به تاجیکستان اخراج و بیدرک شد میگویند او با آنها زنگ زده گفته است در بازداشتگاه کمیته دولتی امنیت ملی تاجیکستان است. پیشتر مقامات انتظامی تاجیکستان از جای بود و باش او اظهار بیخبری کرده بودند. همکارم میرزانبی خالقزاد این موضوع را پیگیری داشت و در استودیو با ماست. میرزانبی چگونه عبدالله توانسته است که از خودش درک دهد؟ سلام. بله مومن، عبدالله با تلفن به همسرش که در آلمان است زنگ زده گفته است که پروندهش را مفتشان کمیته امنیتی تاجیکستان بررسی دارند، ولی با کدام امتحان عیبدار است معلوم نیست. سمیه پیرو 7 مارس به رادیو آزادی گفت با شوهرش روز دوشنبه گپ زده است. ظاهراً به او اجازه دادند که صحبت کند چون از داخل بازداشتگاه بدون اجازه تماس تلفنی امکان پذیر نیست. قریب رادیو آزادی نسخه صحبت را به دست آورد، اما مستقلانه تصحیح کرده نمیتواند که صدای عبدالله شمس‌الدین است یا کسی دیگر. ولی همسرش میگوید در آغاز صدا را نشناخت، اما مطمئن است که با شوهرش صحبت داشته است. مقامات تاجیکستان بله عبدالله زنگ زد، صحبت کرد. اول در من صدایش رو نشناختم. وقتی پرسان شدم که عبدالله خودت هستی، عبدالله گفت که بله منم بیمار هستم، صدایم گرفته است. ما صحبت کردیم، واقعا که عبدالله خودش به من زنگ زد. بله، مقامات تاجیکستان هیچگاه جای نگهداری او را نگفتند، پروندهش را هم شرح ندادند. به قبل همسرش عبدالله شمس‌الدین با 2 فرزندش نیز صحبت داشته است. همین است. ببینید میرزانبی، پس حالا معلوم نیست که سرنوشت او چی می شود، آزاد میکنند یا چی؟
همین سوال رو همسرش به او داده است و عبدالله گفته است که حالا چیزی معلوم نیست. عبدالله شمسدینی 32 ساله از سال 2009 در آلمان زندگی داشت، ولی او را ماه ینور امسال به تاجیکستان اخراج کردند و سببش را رسانه‌های آلمانی قانون شکنی نوشتند. پس از اخراج او همکاران و حامیان حقوق و بعضی از مخالفان تاجیک در آلمان گرد همایی کردند. آنها میترسند که عبدالله شمسدین به سبب پیروی از حزب ممنوع نهضت اسلامی و هم پدرش شمسدین سیدوف که در تاجیکستان غایبانه به زندان محکوم شده است، شکنجه و زندانی خواهد شد. پس از ممنوع و تروریستی اعلان شدن حزب نهضت در تاجیکستان، بسیاری از اعضا و جانبداران این و سازمان‌های دیگری سیاسی مخالف در اروپا از جمله آلمان پناهنده شدند. مقامات اروپایی عریضه نه همه آنها را میپذیرند. تشکر. همکارم میرزانبی خالقزاد صحبت میکرد. ساکنان دهاتی نزدیک سرحدی تاجیکستان و قرقیزستان از مناقشه‌های با تکرار در 2 سال اخیر نه تنها رنج زیاد کشیدند، بلکه تجارت دو طرفه را تقریبا از دست دادند. تا زمانی بسته بودن مرز، ساکنان دو طرف مرز به ممانعت از کشورهای یکدیگر مواد سوخت می گرفتند. حالا وضع دیگر است. فرزان محمدی گزارش دارد. دهه خواجه اعلی در 150 کیلومتری مرکز ولایت سوخت تا مناقشه مسلحانه سال 2021 به گفته ساکنان یکی از منطقه‌های اساسی مواد سوخت با نرخ ارزانتر بود. در این دهه کوچک چندین نقطه‌های فروش سوزشواری هم عمل می‌کرد. حالا تنها تابلوهایش باقی مانده است و حتی با نرخ گران هم نفت و بنزین اینجا فروخته نمی شود. از اینجا 35 کیلومتر فراموده رفته، از خود رایون سوزشواری گران آمده. دیگه نیست، یه همه چیز نیست. 15 کیلومتر راه ما تاکر رفته میده. 5 شهر و ناحیه ولایت سوخت قریب 500 کیلومتر با قرقیزستان سرحد دارد و چندین راههای مشترک آنها را به هم می‌پیوندد. تا بسته شدن مرزها، رانندگان جانب تاجیکستان به مانع از نقطه‌های فروش سوزشواری جانب قرقیزستان که خیلی زیاد بودند خریداری می‌کردند. یکی از چنین منطقه‌های سرخریدار مرز ناحیه باباجان غفورов و ناحیه لیلک بود. اینجا شاهراه خوجند کانی بادام است که در یک شبانه روز صدها نقلیات روان می‌کنند. رانندگان میگویند قبلا از این نقطه‌های فروش سوزشواری نقلیات خیش را با نرخ ارزانتر با مواد سوخت پر می‌کردند، ولی بعد مناقشه ماه اپریل می سال 2021 این نقطه‌های فروش سوزشواری تخریب گردید و دیگر باره فعال نشد. در این منطقه که اساساً ساکنان جماعت خسته‌ور زندگی می‌کنند و گفته تاجران تقریباً داد و گرفت تجارتی از بین رفته است. اکن روز که برفتگی چند تاشون یخته همین مغازه شدگی من زپراکمان نپنا ایستاده است، اینا بیکار ایستاده است. حالا ساکنان منطقه‌های نزدیک مرزی تاجیکستان طلب دارند که به آنها مثل پیشتر مواد سوخت باید دسترس کرده شود. همسایه قرقیزستان ما قطعاً آتشین ما ویران شد. برای همین حاضر همین سوزشواری میآورگی آدمایم اکنون حاضر باید که همین ازبکستان من با یک بار دیگه تکرار شدم میگویم آتشین ما که وقتی بین یا داده گرفتم و نقض است، همین نشو سوزشواری هم میخواستیم که همین وقتی کشتکار بود همین آدمای ما همین ماشین خودش قطعی باشدم، همین اگر انسان به ملال میگرزاندم بین یا نقض میشد. همسایگی نزدیک، راه‌های مشترک و رفت و آمد بی‌مانع بین تاجیکستان و قرقیزستان تا سال 2022 از نگاه اقتصادی سطح زندگی ساکنان نزدیک مرزی را خیلی بالا برده بود. تقریباً هر یک عائله در این منطقه سکونت داشته با تجارت مشغول بودند و برای پر کردن خالگی در حیات و روزگارداری بین همسایگان خدمت می‌کردند. مقامات تاجیکستان در پی تحلیل‌های آماری میگویند در 4 سال اخیر داد و گرفت دو جانب ده‌ها مراتب کاهش یافته و نقطه‌های فروش نزدیک سرحدی قریب که همگی از فعالیت باز مانده‌اند. برنامه با پایان رسید. تشکر که ما را همراهی نمودید. خبرهای نو و تازه را شما در وبسایت آزادی ارگ و صفحه‌های رادیو آزادی در فیسبوک، تلگرام، تیک تاک و اینستاگرام و توییتر و ادنا کلاسنی که هر لحظه میتوانید پیدا کنید. اگر شما هم خبری دارید و میخواهید به ما برسانید، پس با ما تماس بگیرید. خوب و خوش و کامگار. خدا نگهدار شما باد.